روزی گذشته در مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقم 7 دهی بسمانده ناهید وشتیچ بخشیده به روز کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان معرفی اثر تازه‌نشر دلاوران بسمانده و افتتاح سینفونی دفاع حربی چهاربینی با شکوه دایر گردید. نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت، تشکیلات مددگار مدافع، کمیسریت حربی، سردار ریاست معارف ولایت و استادان دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان سراول از میدانچه سفارایی و سینفونی دفاع حربی مؤسسه دیدن کردند. در دوره سفربرکنی جوانان به صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان یک چهاربینی شده ایستاده است که برای بلند برداشتن حس وطندوستی جوانان یک زمینه مستحکم می‌باشد. برای همین من در نزد مکتب امروز چهاربینی 6 سالگی و خدمتچیان حربی که از صف قواهای مسلح جمهوری تاجیکستان خدمت حربی را خدمت وطن را بود کردند، دعوت شدند که با جوانان واخری گذرانده قاید در زمان تنجی گذشتن خدمت حربی دعوت کردند. از تجربه 2 ساله که در صف قواهای مسلح تاجیکستان خدمت کردند با جوانان صحبت کرده ایستادند. چنین چهاربینی‌ها رو منتظم گذراندن نکرد برای اینکه در مکتب تربیت حربی وطن دوستی زیاد میشد. از قوای مسلح خدمت کردن جوانان دعوت رفتن یک شرف بزرگ میشد برای جوانان. با صدا دادن سرود ملی و وارد مجلسگاه شدن پرچم دولتی قسم دوم چهاربینی آغاز گردید. نماینده مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت تویچه‌زاده تیمور اقدام روی دست گرفته یکی از فرزندان فرزانه دهی مذکور پالکونیک الهام بونیازوف را جهت بلند برداشتن حس وطندوستی و مهن‌پرستی جوانان نظررس ارزیابی نمود. از جانب شخص سخاوتپیشه تعمیر و تجدید و با عیانت و لوازمات ضروری تامین کرده شدن سینفخانه دفاع حربی و میدانچه صف آرایی را سردار ریاست معارف ولایت کریمزاده عاصم قاسمی تجربه نمونه‌ای خواند و قید کرد که در دیگر شهر و نواحی ولایت راه اندازی چنین اقدام برای در سطح ضروری دایر گردیدن فن دفاع حربی سری وقتی خواهد بود. از نام مأموریت مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 7 میانه‌داری خیش را و سروری مملکت پیشوای معظم ملت محترم امام رحمان و بعداً با حکومت ولایت با حکومت ناحیه و عرض سپاس خیش را با پالکونیک بونیازوف الهام جان میانه‌داری بیان کردنی هستم. با دستگیری آن کس سینفخانه فنی آمادگی ابتدایی حربی از نو تعمیر و تبرین کرده شده با تجهیزات‌های نوین و زمانوی تعلیمی تامین کرده شد. ذکر کردن جایز است که در این چهاربینی معرفی کتاب دلاوران بسمانده پالکونیک الهام بونیازوف نیز از جانب مدیر کافدره تاریخ خلق تاجیک دانشگاه دولتی حقوق بیزنس و سیاست تاجیکستان دکتر علم‌های تاریخ پروفسور حمیدزاده فرقت مقیم دایر گردید. کتاب مذکور همچون حجت تصدیق کننده درباره 145 نفر سفربر شدگان دهه مذکور و جنگ بزرگ وطنی سالهای 1941-1945 و قهرمانی آنها در میدانهای محاربه کمانک کورس تا برلین نقل میکند و برای در وجود جوانان و نورسان بیدار کردن حس خودشناسی ملی، آگاهی پیدا نمودن از تاریخ دیار و حمایه مرز و بوم وطن پیش بینی شده است. ما از صنف دهم شروع به آموزش این فن کردیم. ما با فن اولین با قاعده های یاری اولین طبی مدافع گرزین را یاد گرفتیم و از این فن ما طرز استفاده بر یراقهای آتشفشانی و طرز حمایه شخصی و هر گونه گازها استفاده نقاب گازی را یاد گرفتیم و اساسا این فن برای همه ضرور میباشد چون که ما جوانان را حس وطندوستی جوانان را بلند میبرد و این اهمیت اولین درجه دارد. وقتی که انسان خوانندگان مکتب را تمام میکنند پس از ختم البته به صف قواهای مسلح داخل میشوند و این طور گفتیم حس وطندوستی را بالا میبرد و اینچنین به حیات آسایشته هر یک شخص را تیار میکند. در انتها از جانب مهمانان و تشکیل کنندگان چهاربینی به سروران 3 مؤسسه تحصیلات میانی عمومی دهی بسمانده قسم یکم و دوم کتاب تاریخ حربی تاجیکستان که به قلم پالکونیک نظرشویف در هم‌مؤلفی الهام بونیازوف روی چوب آمده است سپرده شد. اینچنین با 37 نفر فرزندان و نبیرگان اشتراکچیان جنگ بزرگ وطنی دهه نسخه کتاب دلاوران بسمانده دسترس و جوانان نو از خدمت مادر وطن برگشته و خوانندگان صنف‌های بالایی با افتخارنامه‌ها سرفراز گردانده شدند.